رومیان فصل سوم. پس یهودیان چی برتری بر غیر یهودیان دارند؟ یا سنت چی ارزش دارد؟ البته از هر لحاظ ارزش فراوان دارد. اول آن که خدا پیام خود را به یهودیان سپرد. اما اگر بعضی از آنها امین نبودند، آیا بیوفایی آنها وفاداری خدا را باطل می سازد؟ هرگز نه. حتی اگر همه انسان ها دروغگو باشند، خدا راستگو است، چنان که نوشته شده است: راستگویی تو باید در سخن گفتن معلوم و حقانیت تو در محاکمه ثابت شود. اما اگر شرارت ما عدالت خدا را بیشتر آشکار بسازد چی بگوییم؟ آیا می توانیم بگوییم که هرگاه خدا ما را مجازات می کند بی انصافی می کند؟ مثل آدمیان سخن می گویم. هرگز نه. اگر خدا عادل نباشد، چطور می تواند دنیا را داوری کند؟ اما اگر دروغ من در مقابل راستی خدا جلال او را بیشتر آشکار می سازد، چرا باز هم به عنوان یک گناهکار ملامت می شوم؟ پس چرا نگوییم بیایید بدی کنیم تا از آن خوبی به بار آید؟ در واقع عده‌ای تهمت زنان گزارش کردند که ما چنین چیزی گفته ایم. حکم دادن بر این اشخاص بجاست. پس چی؟ آیا ما یهودیان از غیر یهودیان وضع بهتری داریم؟ ابدا. پیش از این نشان دادیم که یهودیان و غیر یهودیان همه در گناه گرفتار هستند، چنان که نوشته شده است: حتی یک نفر نیست که عادل باشد، کسی نیست که بفهمد یا جویای خدا باشد. همه آدمیان از خدا رو گردانیدند، همگی از راه راست دور شدند، حتی یک نفر نیکوکار نیست. گلویشان مثل قبر روباز است، زبانشان را برای فریب دادن به کار می برند و از لبهایشان سخنان مهلک مانند زهرمار جاری است. دهانشان پر از دشنامای زننده و بد است و پاهایشان برای خونریزی تندرو است. بر جا که می روند و ایرانی و بدبختی به جا می گذارند و رای صلح و سلامتی را نشناختند. خدا ترسی به نظر ایشان نمی رسد. ما می دانیم که روی سخن در شریعت با پیروان شریعت است تا هر دهان بسته شود و تمام دنیا خود را نسبت به خدا ملزم و مسئول بدانند، زیرا هیچ انسانی در نظر خدا با انجام احکام شریعت عادل شمرده نمی شود. کار شریعت این است که انسان گناه را بشناسد. اما اکنون عدالت خدا که تورات و پیامبران بر آن شهادت دادند به ظهور رسیده است. خدا بدون در نظر گرفتن شریعت و فقط از راه ایمان به عیسی مسیح همه ایمانداران را عادل می شمارد، زیرا هیچ تفاوتی نیست، همه گناه کردند و از جلال خدا کم آمدند. اما با فیض خدا همه به وساطت عیسی مسیح که خونبهای آزادی آنهاست به طور رایگان عادل شمرده می شوند، زیرا خدا مسیح را به عنوان وسیله برای آمرزش گناهان که با ایمان به خون او به دست می آید در مقابل چشم همه قرار داده و با این کار خدا عدالت خود را ثابت نمود، زیرا در گذشته به سبب بردباری خود گناهان آدمیان را نادیده گرفت تا در این زمان عدالت خدا کاملا به ثبوت برسد، یعنی ثابت شود که خدا عادل است و کسی را که به عیسی ایمان می آورد عادل می شمارد. پس فخر کردن چی معنا دارد؟ جای برای آن نیست. به چی دلیل؟
آیا به دلیل انجام دادن شریعت؟ نه خیر، بلکه چون ایمان می آوریم. زیرا ما یقین داریم که به وسیله ایمان بدون اجرای شریعت عادل شمرده می شویم. آیا خدا فقط خدای یهودیان است؟ مگر خدای غیر یهودیان هم نیست؟ البته هست. خدا یکی است و یهودیان را بر اساس ایمان و غیر یهودیان را نیز از راه ایمان عادل می سازد. آیا این به آن معناست که با ایمان شریعت را از میان بر می داریم؟ نه خیر، هرگز، بلکه آن را استوار می سازد.